آیا این عروسک واقعا شیطانیه یا این عروسک فقط یه اسباب بازیه یا اینکه یه چیزی بسیار ترسناکتر از اسباب بازی. ولی امشب قراره به این موضوعات بپردازیم. لبوبو، عروسکی که تازگی در اینترنت شهرت پیدا کرده که بعضیا میگن حرکت میکنه و صدا میده و حتی باعث کابوس میشه. اما همه چی اینجا تمام نمیشه برا بچه. همینجوری که داشتم داخل سایت ردیت میچرخیدم با یه پست و کامنت مشکوکی برخوردم که الان روی صفحه نمایش داده میشه. بله، همینطوری که دیدید بسیار عجیب بود. حالا اگه میخواد که من به این داستانا پایان بدم حتما تو کامنت ها بهم بگید که من برم همچین عروسکی رو بخرم و باهاش چالش شیطانی رو انجام بدم تا همه چیز ثابت شه. برای بچه از بس خیلی دور نشیم و بریم سراغ مسئله بعدی. عروسک لبوبوی چیه؟ ببینید، اگه بخوام بهتون خیلی خلاصه و مفصل توضیح بدم، عروسک لبوبوی به عنوان یک پدیده فرهنگی و مد جهانی از سال 2019 توسط یک شرکت چینی به نام پاپ مارت عرضه شد و به سرعت بین مردم محبوب شد. حالا بعضیا میگن که برگرفته از یک نماد شیطانی به اسم پازوزوه. حالا پازوزو چیه و کیه رو بهتون در ادامه میگم. پازوزو یک شیطانیه که با ورودش به زمین باعث خشکسالی و قحطی میشه. این شیطان عجیب بدن انسان، سر سگ، چنگال عقاب و 2 بال روی شونش داره و نکته ترسناکش برا بچه اینجایی که داخل سیمپسون ها هم اومده همچین شخصیتی. ولی نکته عجیبش اینه که این هیولا در برابر بیماری‌ها از ما مراقبت میکنن. در این همینه که میگن لبوبوی براتون اتفاقات خوب به وجود میاره اما یه چیز مهمی ازتون میگیره. اینم اونه که هم آب ازتون میگیره هم مواد غذایی. حالا اینکه این چیز واقعیت داره یا نداره رو میسپارم به شما. حالا سایت CPSC یه سازمان واقعیه و سایت اصلیش هست که اومده درباره عروسک لبوبو هشدار داده. یه سری از عاده آدما هستن که میان عروسک‌های شبیه لبوبو میسازن که باعث خفگی میشه. که توضیحات بیشتر رو داخل دیسکریپشن براتون نوشتم که سرتون رو بیشتر از این درد نیارم. میتونید برید بخونید. حالا نظر شما چیه؟ به نظرتون واقعیه یا فقط یه افسانه اینترنتیه؟